سلام دوستان، به قسمت 10 از مجموعه آموزش‌های آنلاین ویفاکس کالج خوش اومدید. امیدوارم که تا به اینجای کار نهایت استفاده رو از آموزش‌ها کرده باشید و حسابی توی حساباتون تمرین کرده باشید مواردی که مطرح شده رو. حالا امروز می‌خوایم بیشتر در مورد بازار سهام صحبت بکنیم که چه رفتارهایی داره و چه استفاده‌هایی میتونیم ازش داشته باشیم. خب توی دو مورد ما میتونیم در واقع از بازار سهام استفاده بکنیم. یکی تو مبحث شاخص‌ها و تحلیل و معامله روی شاخص‌های مهمی که توی آمریکا هستش و یکی هم خب بحث سهام و سرمایه‌گذاری روی سهم‌هایی که خب خیلی مطرحن و میتونیم با توجه به داده‌های اقتصادی که در واقع ازشون داریم میتونیم سرمایه‌گذاری بکنیم. توی مبحث ترید روی شاخص‌ها یه سری نکته‌هایی هستش که حالا روی صفحه بیشتر با هم بررسی می‌کنیم و یه سری موارد تکنیکال و فاندامنتال هستش که با هم بررسی می‌کنیم. ولی باید اینم بگم که حالا یک لینکی رو براتون میذارم توی دیسکریپشن که یک مقاله هستش که به طور کامل در مورد مبحث فاندامنتال صحبت کردیم و میتونید استفاده بکنید از مقاله، چرا که باید یه سری اطلاعاتی که از شرکت ها میاد، بحث ترازهای مالی، بحث درآمدها و وضعیت کلی اون شرکت و در نگاه کلان وضعیت اقتصاد کلان اون کشور، باید یه سری اطلاعاتی داشته باشید تا بتونید در واقع توی معاملاتتون سودده باشید. پس با ما روی چارت همراه باشین تا به صورت جزئی تر بازار رو بررسی بکنیم. اولین موردی که باید بررسی بکنید، خب برای کسایی که توی بازار سهام آمریکا میخوان کار بکنن، مبحث شاخص دلار هستش که حالا نمادش DXY هستش. در واقع یه تحلیل تکنیکال بلند مدت داشته باشید و اینکه بتونید مسیر کلیشو در واقع حالا یه پیش بینی هایی داشته باشین که تحلیل درستی از آب در بیاد. برای این کار حالا ما از ابزارهایی که استفاده میکنیم ابزار ایچیموکو و حالا ابزارهای فیبوناچی هستش که بتونیم نقاط دقیق برگشتی و ادامه دهنده رو پیدا بکنیم. اولین کاری که باید بکنید، خب توی تایم فریم یک روزه هستیم الان، باید یک نگاه کلی داشته باشید به بازار و مهمترین نقاط حمایتی و مقاومتی چارت رو پیدا بکنید. من قبلا این کار کردم، با توجه به حالا مبحثی که ما توی ایچیموکو با هم صحبت کردیم مهمترین نقاط حمایتی و مقاومتی نمودار رو پیدا میکنیم و تحلیل میکنیم. حالا به هر حال دیدگاهی که هستش، حالا امروز که داریم این برنامه رو ضبط میکنیم شاخص دلار 104.204 هستش در حال حاضر و نگاه صعودی یا نزولی که میتونیم براش داشته باشیم بر اساس سناریو محور و تو تایم فریم های پایین تر هستش. البته از روزانه به 4 ساعته میایم و در واقع نقاط مهم رو میتونیم کاملا ترسیم بکنیم با توجه به اینکه این یه ایست قیمتی داریم اینجا که اینم منشأش در واقع این گرهی هستش که در واقع بازار قبلا تجربه کرده. خب میتونیم در واقع دلیل این رنج بودن بازار رو اینجا در واقع متوجه بشیم. حالا اتفاقی که میفته طبق حالا صحبتایی که داشتیم قبلا، سناریو محور عمل میکنیم. در نگاه ریزش ما بهتره که بلند مدت تری داشته باشیم. تقریبا حالا اتفاقایی که قبل از انتخابات آمریکا افتاد، ما در واقع یه صعودی رو داشتیم از عدد 100 و خب یه ناحیه حمایتی خیلی مهمی بود که این در واقع حمایت شد این در واقع قیمت از اینجا و به عددهای 110 هم حتی رسید. ولی صحبتی که هستش اینه که خب طبق سناریوهایی که داریم با توجه به نقاط مهم حمایتی و مقاومتی که پیدا کردیم، ما باید در واقع نگاه‌هایی رو داشته باشیم که بتونیم از بازار قیمت‌های منصفانه تری رو بگیریم و منتظر ورود به معامله تو قیمت‌های منصفانه تر باشیم. حالا اگه دیدگاه سل داریم تو قیمت‌های بالاتر و نگاه بای داشته باشیم، باید تو عددهای پایین تر به فکر در واقع معامله‌های بای باشیم. خب سناریویی که من دارم اینه که خب میتونه قیمت ریجکت بشه و
در واقع این سناریو یک هستش که یک حمایتی رو داشته باشیم که در صورت اخبار و داده های اقتصادی منفی برای دلار آمریکا میتونیم ریزش و در واقع حرکت قیمت به سمت عدد 100 باشیم که خب خیلی هم در واقع گذشته از این قیمت، ولی خب ناحیه‌ای بود که واقعا حمایت خیلی قوی رو از بایرها دیدیم و میتونه در واقع منطقه‌ای باشه که دوباره قیمت تلاش بکنه اون ناحیه رو تست بکنه. اولین سناریو ما این هستش و سناریو بعدی که میتونیم متصور بشیم براش حمایت بایرها در واقع تو کف قیمتی هستش که میتونه همچین حرکتی رو داشته باشه که باز هم ما اگر سوار معامله بای باشیم یا نگاه صعود داشته باشیم، تارگت های ما میتونه 104,800 باشه، بعدی میتونه 105,200 و 105.405 حالا 70-80 باشه. این نگاه در واقع سناریوهای از کف هستش، ولی خب میتونه اتفاقای در واقع حمایت بایرها از اینجا شکل بگیره و در واقع این ریجکت قیمتی رو ما از اینجا تجربه کنیم دوباره به سمت پایین. اینم نگاه سوم هستش و یه احتمالی که وجود داره حالا میتونه اتفاق بیفته اینه که حالا ما یه ترند در واقع کانالی رو هم داریم تو تایم فریم های بالاتر، میتونه در واقع این مجددا این کانال ما رو بشکنه و یه حمایتی داشته باشیم به سمت بالا که حالا فعلا خیلی در واقع انتظار این رفتار از مارکت رو نداریم. هدف من از این سناریوها اینه که ما هیچ موقع تو وسط ناحیه یا زمانی که یک ترند نصف راهش رو رفته نباید تصمیم به ورود به معامله بگیریم، چرا که این یک معامله عجولانه میشه که بیشتر اوقات در واقع به استاپ لاس منجر میشه. این در مورد حالا شاخص دلار که باید یه نگاه کلی داشته باشیم. بعد وارد حالا یه سری شاخص‌های خیلی مهمی که تو آمریکا هستش مثل شاخص نزدک و شاخص داو جونز که هستش یه بررسی داشته باشیم. خب میدونیم که شاخص داو جونز در واقع متشکل از 30 تا شاخص در واقع سهام شرکت‌های مختلف آمریکاست که لیستش رو براتون قطعا تو مقاله‌ای که براتون آوردیم میذاریم و میتونید مطالعه بکنید. در واقع رفتار اون در واقع سهام هایی که هستش تشکیل میده این رفتاری که شاخص داو جونز داره انجام میده از خودش و در واقع ما میتونیم معامله‌ای داشته باشیم که اتفاقا خیلی از تریدرهایی که حالا یکم تجربه بیشتری دارن و مدیریت ریسک درست حسابی رو برای خودشون در واقع درست کردن، بیشتر اوقات روی شاخص ها در واقع معامله میزنن زمانی که حالا تایم نیویورک هستش. حالا رفتار قیمتی هم همون منوال حالا صحبت کردیم هستش. حالا هر کس اون استراتژی که انتخاب میکنه و شخصی سازیش میکنه میتونه روی هر چارتی تحلیل بکنه و پیاده سازی بکنه که خب در واقع شاخص داو جونز و نزدک تقریبا شاخص هایی هستن که میتونیم بگیم رفتارهای خیلی معتبری دارن و خیلی از اوقات منجر به در واقع معامله خیلی خوبی میشه که شما میتونید ازش استفاده بکنید. شاخص نزدک اگر میبینید ما به حال ناحیه‌های حمایتی و مقاومتی زیادی رو چارتمون داریم، علتش اینه که خب ما در واقع تاریخچه حرکت قیمت رو بررسی کردیم و در واقع ما توی هر ناحیه هر منطقه پلن خاص خودشو داره و منتظر رفتار قیمت تو ناحیه‌های مختلف هستیم که من اگه تایم کم بکنم ما تقریبا با توجه به این گپی که حالا تو تایم فریم های بالاتر هستش یک گپی رو ما داشتیم اینجا که بخوام بهتون نشون بدم. خب گپ ها خیلی مهمه و زمانی که یک در واقع گپ قیمتی برای ما ایجاد میشه ما باید خیلی به رفتار اون قیمت تو اون ناحیه توجه بکنیم. خب چند روز پیش یک گپ قیمتی رو داشتیم که هر قیمت شروع کرد در واقع به صعود بیشتر و اتفاقی که افتاد خودش رو به قیمت 20,305 رسوند. ولی خب علت این که اینجا رنج شده و این حرکت رو برای ما ساخته تحلیلش در واقع هم مباحث فاندامنتال هستش که بیشتر در موردش صحبت کردیم تو مقاله ها و میتونید کاملا دنبال بکنید
و یه تکنیکال هم بخوایم بررسی بکنیم و تو تایم فریم های پایین تر علت این برگشت قیمت رو بخوایم داشته باشیم، از ابزار اگه از ابزار فیبوناچی استفاده بکنید خیلی راحت میتونید نقاط برگشتی و نقاطی که ساختارهای برگشتی رو تشکیل میده برای شما رو پیدا بکنید و به راحتی بتونید جهت حرکت قیمت رو در واقع تحلیل بکنید. از ابزار فیبوناچی استفاده میکنم که خب خیلی از تریدرها استفاده میکنن. اول لگ رو در نظر میگیرم و حالا عددهای 23 38 و 50 نیم، یعنی خیلی نقاطی هستش که میتونیم واکنش قیمتی رو داشته باشیم. اما یه نکته‌ای وجود داره که ما به صورت کامل توی ویفاکس فاند در مورد ابزار فیبوناچی و اینکه چجوری میتونید ازش استفاده کنید صحبت کردیم که اگر پیج ویفاکس فاند رو دنبال بکنید در واقع آموزش‌هاش به مرور میاد و میتونید ازشون استفاده بکنید که حالا اینجا هم خواستم این خبرش رو بهتون بدم. حالا اتفاقی که میفته با توجه به تشخیصی که شما دارید این برگشت رو، حالا خیلی هم انتظاری نیست توی سقف یعنی تو اول تایم های با توجه در واقع نسبت به حالا قیمت که اینجا هستش، حالا تاریخ 10 مارچ 2025 ما حالا انتظار نداریم شما تو اول تایم های بخواین تشخیص سل رو داشته باشین که البته این توی تایم فریم 30 دقیقه هستش. تو تایم فریم های پایین‌تر شما میتونستین این تشخیص رو داشته باشین، ولی اتفاقی که میفته شما برگشت رو که تشخیص میدید در واقع دقیقاً تو ناحیه‌ای که گپ هستش شما میتونید رفتار قیمت رو بررسی بکنید و اگر با توجه به داده های فاند و در واقع ساختار تکنیکالی که تشکیل شده تو بازار میتونستین ادامه این حرکت رو داشته باشید و این ریزش سنگین رو که حالا روز جمعه اتفاق افتاد برای ما میتونستید معامله داشته باشین و کسب سود بکنید که حالا تو جلسه بعد بیشتر در مورد این موضوعات صحبت میکنیم که یه سری مباحثی هست که خب دوستان توی ویدیوها از ما سوال پرسیده بودن توی کامنت ها که میخوایم تو جلسه بعدی بهشون جواب بدیم. این که خب کارایی ایچیموکو چی هستش یا حالا در واقع یه توضیحات کلی داریم در مورد فیبوناچی و حالا استراتژی که برای من شخصی سازی شده و ازش دارم استفاده میکنم و باهاتون به اشتراک میذارم. تو جلسه بعد بیشتر در این موضوع صحبت میکنیم و حالا حتما منتظر مقاله های ویفاکس کالج هم باشید که نگاه کلی داریم به بازار و حالا هم تو بخش فاندامنتال هم تو بخش تکنیکال مباحثی رو داریم در واقع به اشتراک میذاریم که بتونید با تمرین و تکرار و با تست اون استراتژی به کسب سود برسید. برای اینکه ویدیوهای بیشتری به دستتون برسه ازتون میخوام که کانال یوتیوبمون رو دنبال بکنید و زنگوله نوتیفیکیشن رو فعال بکنید که ویدیوهای بیشتری به دستتون برسه. امیدوارم نهایت استفاده رو از ویدیوها کرده باشید. موفق و پرسود باشید.